اقتصاد افغانستان در حال تحول بزرگ. با تطبیق پروژه انتقال لین 500 کیلووات تا پیک کاسا 1000 اقتصاد افغانستان به کجا می رسد؟ چقدر زمینه تطبیق این پروژه ها در افغانستان آماده شده است؟ حکومت افغانستان برای تطبیق این پروژه ها به چه چیزی نیاز دارد؟ و دیدگاه ذبیح‌الله مجاهد در مورد این پروژه های بزرگ اقتصادی افغانستان. امارت اسلامی افغانستان گفته است که همه زمینه ها برای تطبیق پروژه های بزرگ اقتصادی در افغانستان فراهم شده است. مقامات امارت اسلامی می گویند برای آغاز پروژه های بزرگ اقتصادی و منطقه‌ای در کشور اقدامات روی دست دارند و برای تطبیق تمام پروژه های بزرگ اقتصادی از جمله انتقال لین 500 کیلووات تا پی کاسا 1000 که منجر به اتصال منطقه می شود آمادگی کامل دارند. ذبیح‌الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی تاکید می کند که تدابیر برای اجرای این پروژه ها و ایجاد راه آهن بین آسیای مرکزی و جنوبی روی دست گرفتند. آقای مجاهد می گوید امارت اسلامی تمام آمادگی هایی که با ختم این پروژه ها ضرورت است را اتخاذ کرده است. وی افزوده از لحاظ امنیتی شمار کارمندان و وظایفی که مربوط دولت می شود آمادگی ها به گونه کامل گرفته شده است. با گفته مجاهد حکومت منتظر کشورهای زیرب در این پروژه ها است که از خود آمادگی کامل نشان دهند. در حال حاضر اعضای سکتور خصوصی نیز از امارت اسلامی می‌خواهند که تلاش‌های خود را برای تطبیق پروژه های بزرگ اقتصادی را افزایش دهد و می‌افزایند که روند حمایت از این پروژه ها می‌تواند کشور را از بحران اقتصادی بیرون کند. کارشناسان اقتصادی همچنان پروژه های اقتصادی منطقه‌ای را برای بهبود اقتصاد کشور ضروری می‌دانند و از حکومت خواستار توجه جدی در این بخش اند. هرچند در سالهای گذشته نبود امنیت از بزرگترین چالش فرا راه تطبیق پروژه های بزرگ اقتصادی در افغانستان گفته می شد، اما پس از روی کار آمدن امارت اسلامی این مشکل برطرف شده و حکومت می گوید زمینه آغاز کار عملی این پروژه ها فراهم شده است. معاونیت اقتصادی ریاست الوزرای افغانستان می گوید که با تطبیق این پروژه ها اقتصاد افغانستان رشد نموده و زمینه کار برای هزاران تن فراهم می شود. در همین حال عبدالرحمن حبیب سخنگوی وزارت اقتصاد می گوید که تطبیق این پروژه ها باعث بهبود وضعیت اقتصادی حکومت و مردم افغانستان می شود. او گفته است تطبیق این پروژه ها باعث تقویت اقتصاد کشور و اشتغال زایی شده و در نهایت افغانستان را از نظر انرژی به خودکفایی خواهد رساند. حبیب می افزاید ایجاد فرصت‌های کاری برای مردم و کاهش فقر اولویت امارت اسلامی افغانستان است. در سال گذشته حدود 180 پروژه بزرگ که هر کدام آن صدها پروژه فرعی را در خود داشت در ولایت‌های مختلف افغانستان تطبیق شد.
در سال جاری نیز کار ده‌ها پروژه دیگر جریان دارد. با این حال مبصرین اقتصادی نیز میگویند با توجه به میزان بلند بیکاری و فقر، تطبیق پروژه‌های عمرانی وضعیت اقتصادی مردم افغانستان و حکومت را بهبود خواهد بخشید. بصیر رنجبر، مبصر اقتصادی، در این مورد گفته است این واقعاً برای مردم افغانستان یک نوید خوب است، زیرا در چنین شرایطی که مردم و حکومت از نظر اقتصادی با چالش‌های بزرگ مواجه‌اند، تطبیق این پروژه‌ها برای تغییر وضعیت اقتصادی کمک می‌کند. اما نمی‌دانیم که تا چه حد امکان تطبیق این پروژه‌ها وجود دارد. گفتنی است که مقام‌ها در حکومت پیشین نیز گاه وعده‌های آغاز کار این پروژه‌ها را می‌دادند، اما این وعده‌ها در حرف باقی ماند و هیچ اقدام عملی در این زمینه نشد. در همین حال فرهاد محمودی، رئیس برنامه‌های بخش انرژی وزارت انرژی و آب امارات اسلامی، در این مورد گفته است که این وزارت برای 5 تا 10 سال آینده در نظر دارد که 8000 پروژه را به هدف مدیریت آبها در کشور عملی کند. معین این وزارت همچنان از پیشنهاد طرح وضع طرفه بالای مصرف آب از سوی شرکت‌های خصوصی آبرسانی خبر داد و افزود که این طرح زیر تصویب است و هنوز از سوی کابینه منظور نشده است. این وزارت همچنان کار سروی تحکیم سواحل دریای آمو را انجام داده. در حال حاضر کار تحکیم این دریا در 14 نقطه در ولایت‌های بلخ، کندوز، جوزجان و تخار جریان دارد. با تطبیق این پروژه ها افغانستان می تواند از هر نگاه به خودکفایی برسد و نیاز به کمک های کشورهای خارجی نداشته باشد. اما تطبیق و کار عملی این پروژه ها به زمان زیاد نیاز دارد. دیده شود که چه زمان این پروژه های بزرگ عملی خواهد شد.